سلام بینندگان عزیز، سرخط خبرهاست در رادیوی آزادی. امروز در برنامه از بازداشت یک مهاجر تاجیک با گمان قتل دیپوتات روس، نشر رویخط نوی آوازخوانان قرضدار از سوی کمیته انداز، سیرایت ویچ به 5 بیماری قزاق و هشدار از آمدن سیل در تاجیکستان خبر می‌دهیم. اخبار دیگر هم داریم. مقامات انتظامی روسیه یک مهاجر تاجیک را با گمان قتل دیپوتات روس دستگیر کردند. خبرگزاری تاس روز 14 ایون خبر داد که علی رسولوف شهروند تاجیکستان به قتل الکساندر کالودیچ وکیل مجلس منطقه خانتی-منسیسک متهم دانسته می شود. حادثه روز 11 ایون در پی یک مناقشه در شهرک ساسینسکی مسکو سر زده است. مهاجر تاجیک از اجرای کاری به پول سرکشی کرده بین او و دیپوتات روس جنجال برخاسته است. مفتشان گفتند مهاجر تاجیک وکیل روس را با چند ضرب کرد کشته همسر او را که شاهد حادثه بود زخمی کرده است. نظر و موقع مهاجر بازداشت شده تاجیک در رابطه با این اتهام دسترس نیست. رمضان قادیروف رهبر جمهوری چچنستان روسیه گفت یکی از فرماندهان بلند رتبه‌اش زنده و سلامت است و گزارش‌ها درباره هلاکت او در اوکراین را رد کرد. رمضان قادیروف روز 14 ایون در صفحه‌اش در تلگرام نوشت آدم دلیمخانوف زنده است و حتی مجروح هم نشده است. او یکی از خویشاوندان رمضان قادیروف و وکیل دومای دولتی روسیه است. روز پیشتر از این گزارش رسید که آدم دلیمخانوف را نیروهای مخصوص واحد بندرلاگ اوکراین در شهر پریمورسکی ولایت زاپاروژه کشتند. اما چند ساعت بعد رمضان قادیروف با نشر یک بیانیه در تلگرام گفت که او زنده و سلامت است. رئیس دومای دولتی روسیه هم گفت که با دلیمخانوف صحبت کرده است و او زنده و صحت است. کمیته انداز تاجیکستان 10 نفر از سرایندگان و دیگر هنرپیشگان را به نسپردن مالیات و یا فرار از پرداخت آن متهم کرده است. باجو خراج نشریه رسمی کمیته در شماره تازه‌اش از روز 15 ایون نام بیشتر از 80 سراینده شناخته و نچندان آشنا در تاجیکستان را نشر کرده است که به گفته کمیته یا به ثبت رسمی فعالیت می‌کنند و یا مالیات دولت را سری وقت و پرره نمی‌پردازند. در فهرست نام فرزانه خورشید، مبارز عثمانوف، ظفر ایوبوف، محمد رفیع کرامت الله، نوباور چناروف، ذکرالله حکیموف، سروش خالوف نیز هستند. به گفته کمیته سرایندگان تاجیک در مجموع تاکنون بیش از 480,000 سومانی مالیات نپرداختند. واکنش سرایندگان تاجیک هنوز به این ادعا معلوم نیست، ولی در گذشته آنها گفته بودند که اتهام کمیته انداز بی اساس است و آنها سری وقت انداز دولت را میپردازند. بنابر گزارش رسانه‌های قزاقستان 5 بیمار در شفاخانه مرکزی شهر الماتو بزرگترین شهر این کشور بنابر گذرانیدن خون آلوده به آنها با بیماری ویروس مسمومیت بدن یا ویچ گرفتار شدند. ریاست تندرستی شهر الماتو روز 14 ایون گفت که کمیسیون مخصوص را برای تحقیق این حادثه و پیدا کردن گناهکاران تأسیس داده است. سیرایت بیماری ویروس نورسایی مسمومیت بدن در بیمارستان‌های قزاقستان در گذشته هم بوده است. سال 2006 در ولایت قزاقستان جنوبی بیشتر از 50 کودک در نتیجه گذرانیدن خون آلوده به آنها با بیماری مذکور گرفتار شدند. کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان از خطر آمدن سیل در منطقه‌های کشور هشدار داده است. طبق پیشبینی این نهاد بر اثر گرمی هوا احتمال دارد سطح آب در رودخانه‌های پنجوزرافشان و وخش بالا رفته سبب آمدن سیل در برخی از منطقه‌ها شود. روزی پیشتر از این سیل در ناحیه دیوشتیچی ولایت سوخت سبب مرگ یک نفر شد. به اطلاع کمیته حالتهای فوق‌العاده روز 13 ایون در پی آمدن سیل در دهه راسراوود دیوار مکتب ده فرو ریخته در نتیجه یک ساکن محلی جان باخته است. در این حادثه تخانه‌های مردم نیز قسماً زیر آب ماندند.
و حالا از قربی اسعار میگویم که بانک ملی تاجیکستان برای امروز 15 ایون معین کرده است. قربی روبل روسی امروز به فرق از دیروز باز اندک پایین رفت. 1000 روبل روسی 129 سومانی و 50 درم معین شده است. یک دلار آمریکایی امروز به 10 سومانی و 91 درم و یک یورو به 11 سومانی و 81 درم برابر است. قربی پول در بانک‌های تجارتی دیگر میتواند تغییر کند. سرخط چند خبر بود در رادیوی آزادی منظور شما. 4 ساعت بعد شما را در برنامه خبری و تحلیلی اخباری آزادی انتظاریم. روزی خوش داشته باشید.